بفرما خانم، برای خودت یه هدیه بخر. من برای شما نگرفتم. خودت برای من کافی. اوه خب جناب صدیقی، شما برای ما تعریف نکردین که چطوری از مامان خواستگاری کردین. خب زمان ما که همچین چیزایی نبود. پدر و مادر هر تصمیمی میگرفت، بچه هم همون تصمیم رو قبول میکردن. پس ازدواجتون با مامان با عشق نیست؟ این چه بحثی شما دوتا شروع کردیم؟ وای عزیزم چرا؟ خجالت کشیدی؟ ولش کن، جواب منو درست ندادی. جوابتی که دادم رومی خانم، توی زمان ما همچین چیزی اصلا رسم نبود و توی شرایط امروزی هم این عشق و محبت یه چیز بیهوده و بیفایده است، نه چیز دیگه. بیهوده است. حالا غذاتو بخور. از این غذا خوشم نیومد. پس یه چیز دیگه سفارش دادم اما هنوز نیومد. اوه گارسون، من فعلا این سوپو میخورم ببینم مزهش چطوره. خودشون الان میارن. رومی، راستش من از حرفای بابا ترسیدم. کدوم حرفاش؟ خب نظرش در مورد ازدواج با عشق. منظورم اینه نکنه عاشق کسی شدی؟ ها؟ نه خیر، همچین چیزی نیست. من فقط همینجوری. تو فقط همینجوری چی؟ ببین دختر، یا بیخیال شو یا عاشق شو، سعی کن سرکش باشی. ولی میدونی چیه؟ این روزه به اسم غیرت حتی کشتارم میشه. میتونی تو روزنامه بخونی یه پدر دخترشو زنده زنده سوزوند. دارم جدی حرف میزنم. منم هرچی گفتم جدی گفتم. پس یعنی هر کسی رو که بابا انتخاب کنه باهاش ازدواج میکنی؟ حتی اگه اونو از قبل نشناسی؟ فوری ازدواج میکنم. میدونی چیه؟ اون دو نفری که همدیگر رو میشناسن و با هم ازدواج میکنن، اونا کدوم قله رو فتح میکنن؟ هان؟ میدونی؟ تو یه کاری کن. چی؟ بخواب. و اگه توی خواب دست بابا بنزین، قوطی روغن یا کبریتی دیدی، فوراً به دوست پسرت بگو باشه؟ من دوست پسر ندارم. آره. دختر این خوبه؟ این مال منه. چی؟ از که این مال من و مال تو شروع شده؟ میخوای خودم بسوزونمت؟ شب بخیر.